बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। با लेक्चर چهارم डेटा स्ट्रक्चर خوش آمدید. قسمی که در لکچر پیش یعنی لکچر سوم دیتا استراکچر ما یکی از دیتا استراکچر ها را شروع کرده بودیم با نام اره، یکی از لینر دیتا استراکچر هستند. چطور باز بعداً گفتیم که اپریشن هایی که بالای دیتا استراکچر انجام داده میتونیم که در درس قبلی ما یکی از اپریشن ها را انجام دادیم که عبارت از اپریشن ترایورسینگ بود. حال در این لکچر یک دو تا اپریشن های دیگه یک لینیر اره را میبینیم که عبارت از انزرشن این لینیر اره و دومش دلیشن این لینیر اره هستند. چطور میتونیم در یک لینیر اره یا به ساده تر بگویم اگر در یک وان دایمنشنال اره اپریشن انزرشن انجام بدیم و اپریشن دلیشن انجام بدیم. خب قسمی که شما میفهمین که یک اره یا یک لینیر اره ما که وان دایمنشنال اره باشه و یک قسم یک شکلی می باشه که ما اگر یک مثالش بگیرم که فرضاً اگر ما بگویم که ما یک اره داشته باشم با نام A که او یک اینتیجر تایپ اره باشه که تقریبا بگویم فرضاً 7 لوکیشن داشته باشه. representation اره را و یا logical representation اره را ما قسم میگیریم که ما بگویم فرضاً ما با نام A یک اره داریم که دقیقاً 7 لوکیشن داشته باشه. فرضاً 1 2 3 4 5 6 7 0 1 2 3 4 5 6 از 0 تا 6 یعنی تا n-1 مکمل چند میشن؟ 7 لوکیشن میشن. وقتی که ما در قسم یک اره اپریشن انزرشن رو پرفورم میکنیم بسیار ساده است. شما بار بار اپریشن انجام دادین. چه قسم میکنیم که ما نوشته میکنیم فرضاً اره ما که نامش A است یک اندکس مشخص میکنیم. فرضاً میگم که در اندکس صفرش باید یک ولیو ما انسرت کنیم که 10 باشه. یعنی چی؟ یعنی که در این اره A در اندکس صفرش ما ولیو داره اینجا جابجا میکنیم. با می ترتیب اگر فرضاً ما یک دیگه ولیو میخوایم انسرت کنم در اره A در اندکس 1 میخوایم یک ولیو پرتیم که 15 باشه. یعنی که در این اره A در اندکس 1 ما 15 را اینجا جابجا میکنیم. با می ترتیب ما چند تا الیمنت را انداخته میتونیم در اره. فرضاً اینجا ما 20 نوشته میکنم. در اره A در اندکس 3 فرضاً میگم که C باشه. با این ترتیب ما این کار پیش میبریم. فرضاً ما میگم که در می اره A در اندکس 4 فرضاً میگم که 50 باشه. اینجا 50 را نوشته کرده میتونیم. با می ترتیب پیش میریم. فرضاً در اره در اندکس 5 60 باشه. اینجا 60 نوشته میکنیم. این خودش ما چی کار میکنیم؟ اپریشن انزرشن پرفورم میکنیم. مگم اپریشن انزرشن ما ویژولی میبینیم، ما میفهمیم که کدام جای خالی است در کدام جای انسرت کنیم. اگر بعد از این فرضاً ما یک انزرشن انجام میکنم شما ببینید پس از یک استیتمنت پس از سر میشه که برای ما میگه که در اره A در اندکس 1 فرضاً ما باید ولیو 35 استور کنیم. حالی چه فکر میکنین چی خواهد شد؟ تا بال اره خالی بود از اول ما یک اندکس یک پشت دیگه اکسس میکردم. بعد از 0 1 بعد از 1 2 بعد از 2 3 بعد از 3 4 بعد از 4 5 به می ترتیب تا ان تا آخر میرفتیم. حالی اگر در اره ما دیتا باشه به این قسم و این قسم یک استیتمنت برای ما گفته شود که ما رن کنم بالای این قسم یک اره که تا این حد دیتا داره، چه فکر میکنین چی خواهد شد؟ البته استیتمنت اگر ما با همین شکل سادهش رن میکنم کاری که انجام میشه ای است که در اندکس 1 از بجای 15 35 ذخیره میشه. مگر اینجا دیتای ما لاس شد. 15 برای ما ولیوبل بود. او دیتایی که ما اینجا ذخیره کرده بودیم او برای ما اهمیت داشت. ما نمیتونیم که دیتا را به این شکل اووررایت کنیم. این میتونه دیتای به اصطلاح سنسیتیو باشه، این میتونه دیتای مهم باشه، این میتونه حسابی باشه، این میتونه دیجیتای باشه که برای ما اهمیت داره. باز ما نمیتونیم که دایرکتلی
چی کنیم؟ یک قسم یک ولیوی که already وجود داره او را اوورراید کنیم. مطلب یک قسم یک استیتمنت که ما رن میکنیم البته همین کار میکنه که او ولیو اوورراید میشه. باز اپریشن اینزرشن که در ما پرفورم میکنیم، فرضاً اگر ما در یک لوکیشن آخر یا در یک لوکیشنی که خالی باشه، در یک لوکیشنی که برای ما معلوم است که اونجا جای نیست، دیتا ما لاس نمیشه، اپریشن اینزرشن با همین سادگی انجام میشه که ما در چند لاین دیدیم. مطلب ایندکس نام ارے را مشخص میکنیم و ایندکس ارے را ما نوشته میکنیم. فرضاً میگم که در لوکیشن ششمش میخوایم یک ولیو پرتم 100، ما اینجا میتونم دایرکتلی 100 پرتم، هیچ کدام مشکلی نداره و به همین آسانی ما کرده میتونیم. خب از این شما چند برداشت شاید کرده باشین. ما این استیتمنت ها را پس پاک میکنم. ای که در یک اره ما در چند جای و در چند وقت ولیو انسرت کرده میتونیم و نظر با جای و نظر با وقت و اپریشن ما متفاوت می باشه. فرضاً اگر ما بیایم پس اینجا 15 انتر کنم، به این ترتیب در شکل اصلی اره را میگیرم. خب وقتی که ما در at the end of the array یک ولیو انسرت میکنیم، قسمی که ما پیش از اول گرفته در هر جایی که end array خالی بود اونجا ولیو انسرت کنیم. بسیار با سادگی ما کرده میتونیم. چی است که ما فقط باید چی کنیم؟ نام array را بگیریم، ایندکس endش هر یکش که خالی بود، قسمی که ایندکس 6 خالی است و اینجا یک ولیو پرتیم. فرضاً ما نوشته میکنم 80. استیتمنت که رن میشه the end of the array، بسیار با آسانی ما یک ولیو پوت کرده میتونیم. مگم چی میشه اگر ما at the beginning یا at the middle of the array بخوایم یک ولیو انسرت کنیم؟ فرضاً اگر ما بخوایم که at a of second position میخوایم ولیو 50 را اد کنیم، یا at the beginning فرضاً a of 0th position میخوایم ولیو 45 اد کنیم، باز چی میشه؟ باز ما نمیتونیم که دایرکتلی استیتمنت رن کنیم، قسمی که در این ما دایرکتلی استیتمنت رن کرده میتونیم. خب شما ببینید اگر میخوایم که در این لوکیشنی دوم در ایندکس دوم ولیو 50 رد کنم و من نمیتونم که دایرکتلی کار کنم پیش که قسمی گفتم که دیتا ما نمیخوایم که لاس شود، که جا 20 وجود داره ایرم نمیخوایم که لاس کنم. چی کاری کردم میتونم چی باید کنم؟ البته کاری که من کردم میتونم اوی است که من ای جایی که ایندکس 2 است او را خالی کنم و بعدا این استیتمنت رن کنم که ولیو ما اینجا انداخته بتانم. خب این جای ما چطور خالی کرده میتونم؟ ایندکس 2 را جایی که 20 است. طریقه آسانش است که ما فرضاً بیایم در آخر میبینم که ما یک لوکیشن خالی دارم. یک طریقش است که ما این ولیو از اینجا بگیرم و مستقیما بیارم در لوکیشن آخر، بعدا ما این ولیو 50 را در لوکیشن 2 اد کرده میتونم به این ترتیب. مگم بازم آیا خوب ریپرزنتیشن است؟ البته که نیست. این ولیو که در این سیکونس آمده که حال در اره وجود داره، این البته یک معنا داره، در می سیکونس باید باشه. مطلب بعد از 20 30 معنا داره، بعد از 30 50 یک چیز ریپرزنت میکنه و این که 20 باید پیش از 30 باشه، پیش از 50 باشه، پیش از 100 باشه. این ریپرزنتیشن دیتا ماست. ما نمیتونیم که از بین بگیریم و داخل پرتیم. مطلبی باید به همه قسم یک سیکونس داشته باشه. ما اره را به خاطر می میگیریم تا که سیکونشلی دیتا خود به یک قسم رپرزنت کنیم. خیلی باز چی کار میتونیم اگر ایرا ما نمیتونیم که بکنیم که دیتا را از بین بکشیم داخل پرتیم و این سیکونس هم مراد کنیم و این جای ما خالی کنیم. به خاطر ازی باز ما کاری که کردن میتونیم وی است که فرضاً ما یک استپ از آخر تا به امی لوکیشن پس برم، یعنی که ما ولیوی که در لوکیشن 5 است او را در لوکیشن 6 بیارم، ولیوی که فرضاً اینجا آمد 60، حالی 60 ما اینجا محفوظ شد، ولیوی که در لوکیشن 4 است او را در لوکیشن 5 بیارم، فرضاً اینجا بیارم 50 به این ترتیب. 50 ما اینجا محفوظ شد، ولیوی که در لوکیشن 3 است او را در لوکیشن 4 بیارم، فرضاً اینجا میآید 30. این ولیوی 30 ما محفوظ شد و ولیوی که در لوکیشن 2 است او را بیاریم، این لاین پاک شد. خب ولیوی که گفتیم قسمی که در لوکیشن 2 است او را بیاریم در لوکیشن 3، یعنی اینجا ما 20 بیاریم
حالا اگر ببینیم لوکیشن دو را ما چیزی که در لوکیشن دو بود 20 او را ما محفوظ کردیم در لوکیشن 3 را. حالا اگر استیتمنت رن میکنیم 50 را ما در لوکیشن 2 آورده میتونیم and that will serve the purpose. درست است. با این قسم وقتی که ما در یک اره در مابینش در یک جای ولیو انسرت میکنیم یا در شروعش از این روش استفاده میکنیم که اصلا اپریشن انسرشن در یک اره را این قسم ما انجام داده میتونیم. در اند اگر بود قسمی که ما پیش دیدیم then that there wasn't any problem کدام مشکلی نبود ما دایرکتلی اوجا انسرت کرده میتونستیم مگم اگر در مابین و یا در آخر ما این کار میکنم در مابین یا در شروع ما یک ولیو انسرت میکنم باز نمیتونم دایرکتلی انسرت استیتمنت ما ران کنم ما باید که ولیو خود سواب کنم به ترتیب تا که ما این کار کنم. خب این کار ما و شما اینجا در سکرین میبینیم که فرضاً کدام لوکیشن خالی است از کدام لوکیشن تا کجا باید ما سواپینگ انجام بدیم. این سواپینگ هدف ما است که این ولیو ما این طرف می آوردم بازی را این طرف می آوردم میرا ما سواپینگ میگیم تا کجا را انجام بدیم و باز در کجا ولیو انسرت کنیم. اگر این کار ما با کامپیوتر میمانیم we know that computer is a dumb machine it doesn't know anything کامپیوتر چیزا نمیفهمه. با کامپیوتر باید ما انستراکشن بدیم properly through some finite steps ما باید حل مشکل برش بگوییم که ما گفته بودیم حل یک مشکل که ما در some finite steps میگیم through some instruction رو راهنمایی میکنیم که unambiguous instruction ها باشه او را ما چی میگیم یک الگوریتم میگیم. به خاطر اپریشن انسرشن در یک اره الگوریتمی که ما داریم شما اینجا روی اسکرین دیده میتونین this is how it should be done. با استفاده از این 5-6 استپا میتونیم که دایره اپریشن انسرشن انجام بکنیم. ای که در هر لوکیشن بود this will work. خب فرضاً شما اینجا ببینید انسرشن اپریشن چی میگه inserting into a linear array. فرضاً اگر در شکل یک فانکشن میگیریم ما گفته بودیم سب الگوریتم اگر میگیریم که insert یک سب الگوریتم باشه برای ما این 4 ولیو ها را میتیم ال نام اره که میخوایم دو انسرت کنیم n total number در اره چند الیمنت آل وجود داره که در کدام پوزیشن میخوایم ولیو انتر کنیم و آیتم خود امو ولیوی که میخوایم انسرت شود. یا شما ایده میتونین امیگا پایی که ما زدم اینجا تشریحش است که هر یک از چی مانا دی الگوریتم این وریبل ها که استفاده شدن هر یکش چی مانا. خب اینجا میبینیم اولا میگه چی باید کنیم یک کانتر وریبل ما اینیشالایز کنیم به خاطر لوپ که ج را گرفتیم و با چی اینیشالایز میکنیم با n یعنی که total number of elements. یعنی اگر ما مثال امیر را بگیریم اینجا ولیو n ما چند میشه ولیو n ما میشه total number of currently the اره کی هستن چند هستن 1 2 3 4 5 6 هستن مگم لاست اندکسی که دو اره وجود داره دو الیمنت وجود داره او چند است 5 است. اینجا در الگوریتم قسمی که ایمپلمنت شده این معنیش است که لاست اندکس که دو ولیو وجود داره ما اینجا 5 میگیریم گرچه n جنرالی چی معنا میده توتال نمبر مطلب که 7 اصلا منظوری n در اره چی می باشه 7 مگم اینجا n قسمی که در الگوریتم گرفته شده در الگوریتم یعنی که لاست اندکس که دو ولیو وجود داره مطلب از ولیوی که ما پاسانتر سواپینگ انجام داده میتونم قسمی که ما یک مثال براتون گفتم. درست است. بعدن میگه در استپ دوم ما یک لوپ میگیریم و دو استپ در بادی لوپ میگیریم استپ سوم و استپ چهارم ما تکرار میکنیم تا وقتی که j ما کلان یا مساوی با k باشه. قسمی که گفتیم k ما چی بود k ما پوزیشنی که دو میخوایم ایتم انسرت کنیم ما در کجا میخواستیم ایتم انسرت کنیم در لوکیشن 2 باز ولیوی k ما چند میشه 2. درست است. و نام اره ما چون اینجا ما میبینیم a است از این خاطر از بجای ال ما از a استفاده کرده میتونیم. خب دیگه دیگه کدام چیزی نیست ایتم ولیوی که میخوایم انسرت کنیم او را در ایتم میگیریم. فرضاً ما میخوایم در لوکیشن 2 ولیوی 80 انتر کنم ایتم ما چند میشه 80 میشه and that's it. اینی سه چهار چی هستن وریبل هستن که در الگوریتم ما جور کرده میتونیم. خب فرضاً اگر ما ایمپلمنتیشن ای وریبل چی را انجام میده قسمی که پیش میجا ویژوالی براتون گفتم که ما از آخر یک ولیو به طرف راست میاریم تا که موجه مطلوب خود خالی کنیم بعدن در اوج ولیو انسرت کنیم. این الگوریتم اصلا برای ما همون کار انجام میکنه. ببینید چی میکنه که اول یک کانتر وریبل میگیریم برای لوپ بعدن لوپ شروع میکنیم از جایی که میخوایم از جای آخر
مطلب جه را ما در جای آخر ماندیم تا جایی که میخوایم ولیو خالی کنیم. مطلب از اینجا تا به این ولیو 2 این تکرار میکنه. این در بابین چی انجام میشه؟ یک استپ انجام میشه که ولیو یک پوزیشن پستر میبره. این استپ کارشی است. و یک ولیو دیکریمنت میکنیم. جایی که خالی شد بعداً در استپ ما آیتم در مو جای انسرت میکنیم و ولیو اینا یک اضافه میکنیم تا که لوکیشن آخری ما را اندیکیت کنن. دتس ایت. دیگه کدام چیز دیگه نیست. خب اگر ما براتون ایمپلمنت کنم شما بسیار با آسانی و با سادگی را میفهمین. فرضاً اینجا شما ببینین قسمی که این الگوریتم میگم، می الگوریتم استپ بای استپ تعقیب میکنیم، ایمپلمنت میکنیم، یک پروگرامش را جور میکنیم. فرستلی میگه که یک وریبل ما اینیشیالایز کنیم. فرضاً اگر اینجا ما بگیرم که یک وریبل ما میخوایم اینیشیالایز کنیم، از این به پیش خب این فقط دیتا ماست. اینجا ما پروگرام خود جور میکنم. وریبل که اینیشیالایز میکنیم یعنی که اینتیجر j یک کانتر وریبل باشه و ولیوش چند باشه؟ n یعنی قسمی که گفتم اندکس آخری که دو ما ولیو داریم. فرضاً در این حالت چند است؟ 5 است. درست است. بعداً در استپ دوم یک لوپ میگیریم. از کجا تا کجا؟ while j is less than or equal to k. اینجا ما یک لوپ میگیریم while ولیو j که ما از 5 گرفتیم کلان یا مساوی با ولیو k باشه. k امو پوزیشن در جایی که میخوایم ولیو خود انسرت کنیم. در این حالت k ما چند است؟ 2. مطلب کلان و مساوی با 2 بود. یا ما دایرکتلی جا k را نوشته کردن میتونیم به خاطر که k اینجا ما گرفتیم که 2 است. but that's fine. درست است. ای فیکس میشه و یک کمی دینامیک میشه. این پروگرام با شما خودتان گفتن میتونیم. باز چی باید کنیم؟ دی لوپ در بادیش ما دو استپ گرفتیم. استپ 3 و استپ 4 در بادی لوپ بیا. یعنی که اینجا بادی لوپ شروع میشه به این ترتیب. در بادی لوپ استپ 3 چی میگه؟ move jth element downward. یعنی که j از اینجا شروع کردیم مساوی به 5 کردیم و j کی است؟ یک پوزیشن ولیوی که در پوزیشن j است، مطلب در پوزیشن 5 یک پوزیشن بکورد میاریم. اینجا میاریم قسمی که پیش کردیم. به خاطر از اینکه این کار بکنیم و چطور کرده میتونیم؟ فرضاً ما اینجا گفتم میتونم که در a of 6 باید که a of 5 بیاید. ببینید این استپ که رن میشه چی میشه؟ a of 6 یعنی چی؟ یعنی که ای پوزیشن ما. a of 5 یعنی که ای پوزیشن ما. اینا ببینیم a of 5 گرفتیم یعنی چیزی که در a of 5 وجود داره و چند است؟ 70. میاریم میندازیم در a of 6 یعنی که اینجا به این ترتیب. این بار اول میشه. باز بار دوم که میشه ما چی میخوایم کنیم؟ برای بار دوم ما میخوایم که در a of 5 a of 4 بیاریم. یعنی که چیزی که اینجا شما در a of 4 میبینین ایره میاریم در a of 5. در a of 4 ما چند وجود داره؟ 50. ایره میاریم در اینجا و در a of مطلب چیزی که در a of 4 ماست 50 او را میاریم در a of 5 اینجا. درست است. به این ترتیب با همین قسم پیش میریم. حالا ما هر وقت فیکس a of 5 a of 4 این ولیو را که محاسبه میکنیم شما ببینید ما ایره توسط لوپ باید جنریت کنیم. خب این جای خالی بود و این جای افتاد بود. ما پس در شکل اصلیش میارم. فقط میخواستم میره براتون تشریح کنم. یک پوزیشن که ما بکورد میاریم هدفش اینی است. خب حالا میگم که دینامیکلی کار بکنیم تا که بار دیگه اگر ما میخوایم که در پوزیشن سیوم انسرت کنم هم این تا پوزیشن سی بیاید. اگر میخوایم در پوزیشن 0 انسرت کنم این تا پوزیشن 0 باید بیاید از جایی که ما از جی که ما شروع کردیم. حالا فرضاً ما میگم که ما یک استپ ای را بکورد میارم. باز ما ای را چطور نوشته کرده میتونم که از بجای ازی که ما a of 6 نوشته کنم ما میتونم بگم که a of j جمع 1 به خاطر که j ما چند است؟ 5 است. j جمع 1 یعنی 5 جمع 1 6 میشه. این خودش اینجا اندیکیت میکنه مساوی میشه به a of 5 یعنی a of j به این ترتیب. و هر بار که استپ رن میشه ما یک استپ پیشتر میریم که از j یک کم میکنیم. that is j minus. درست است. خب این دو استپ اسم گفت گرفتیم در لوپ بادی لوپ گرفتیم. بعد از این لوپ خلاص میشه در استپ پنجم یعنی بیرون از لوپ چی میکنیم؟ ال of k مساوی با ایتم. ال مطلب که اره ما نام اره ما چی بود؟ بیرون از لوپ جمعی گیریم که a نام اره ماست. k یعنی پوزیشنی که رو میخوایم ولیو انتر کنیم 2 مساوی میشه با ایتمی که میخوایم انسرت کنیم 80 و در استپ اخری ولیو n اضافه میکنیم. به خاطر که این کار که شد
باز در این یک اضافه میشه این پلاس پلاس. That's it. اینی پروگرام آپریشن انزرشن در یک لینیر اره است و این الگوریتمش است که ما از روی الگوریتم این پروگرام جور کردیم. خب فرضاً حالی پروگرام رن میکنیم که واقعا این کار میشه نمیشه. اگر بیایم از شروع اول ما یک وریبل به نام j گرفتیم که ولیوش چند ماندیم 5 ماندیم. درست است. لاست ایندکس اره خود اینجا ماندیم. باز گفتیم که while j is greater than or equal to 2 تو مطلب پوزیشنی که در اوجا میخوایم انسرت کنیم. حالی j ولیوش 5 است، 5 کلان از 2 است، کندیشن true است. true که بود میاد داخل کندیشن. داخل کندیشن ما چی را کردیم؟ the a of j جمع 1 ولیو j ما چند بود؟ اینجا ما براتون نوشته کنم. ولیو j ما 5 بود. 5 جمع 1 یعنی 6. درست است. یعنی که این که محاسبه شوه این ولیو چند میشه؟ a of 6 و اینجا در j چند است؟ 5. هموز که پس که ما پیش براتون گفتم. یعنی چیزی که در a of 5 است او را میاریم در a of 6. در a of 5 ما 70 است. این را میاریم در a of 6 یعنی 70 اینجا میاره. درست است. این کار که انجام شد بعدا ما چی میکنیم؟ j ماینس ماینس از j یک کم میکنیم که ولیو نوی j ما چند میشه؟ یکی از کم شود 4 میشه. باز میایم در کندیشن لوپ تا که این لوپ فالس نشه از این لوپ نمیبرایم. حالی ولیو j ما 4 است. 4 خورد کلان از 2 است. بله کلان از 2 که بود. باز میایم به استیتمنت. حالی باز میگیم که a of j چند است؟ 4. 4 جمع 1 یعنی که 5. a of 5 مساوی میشه با چی؟ با a of j مطلب 4. یعنی چیزی که در a of 4 است در a اره در ایندکس 4 او را باید بیاریم در a اره در ایندکس 5. یعنی اینجا چند میآید؟ 50. باز از j یک کم میشه. j چند میشه؟ 3 به این ترتیب. باز ما میایم میبینیم که ولیو j که 3 شده آیا کلان از 2 است؟ یس. این کندیشن true است. داخل میایم. داخل لوپ باز هم استیتمنت رن میشه که ما میگیم a of j جمع 1 j یعنی که 3 جمع 1 یعنی که 4 یعنی که a of 4 باید مساوی شود با a of j ولیو j 3 است. یعنی هدف از چی است؟ چیزی که در a of 3 است یعنی که این جای ولیو زیرا میاریم در a of 4 مندازیم. یعنی از این جای ولیو میگیریم و در a of 4 مندازیم. یعنی اینجا از با جای 50 چند میآید؟ 40. شما ببینید ما ولیو خود یک استپ پستر میبریم و ولیو ما سیو میشه. بعدن چی میشه؟ بعدن j ماینس ماینس از j یک کم میشه که j 2 میشه. درست است. j که 2 شد اینجا میبینیم j یعنی که 2 کلان از 2 است. نه این گپ درست نیست. مگم j که ولیوش 2 است مساوی با 2 است. این کندیشن باز هم true است. چون که بود داخل میایم. داخل باز استپ رن میشه که a of j جمع 1 j جمع 1 یعنی که 2 جمع 1 2 جمع 1 3 میشه مساوی شوه. این لوکیشن باید با a of j یعنی که 2. باز چی مانا که a of 2 را ولیوش بگیریم در a of 3 پرتیم. از اینجا از a of 2 ولیو بگیریم در a of 3 پرتیم. یعنی که اینجا از با جای c چند میآید؟ 3 میآید. درست است. باز j ماینس ماینس میشه یعنی که ولیو j یک کم میشه. این میشه 1. وقتی که در کندیشن میایم ولیو j 1 کلان از 2 است. نه. ولیو j یعنی 1 کلان مساوی با 2 است. نه. کندیشن فالس میشه. کندیشن که فالس میشه ما داخل لوپ نه از لوپ میبرایم. درست است. از لوپ که برآمدیم این استیتمنت ما رن میشه. a of 2 باید مساوی با 80 شود. یعنی که در این لوکیشن در a of 2 ما ولیو 80 حال استور کرده میتونیم. یم رن شد. بعدا این استیتمنت رن میشه که ولیو نوی n چند شود؟ 1 اضافه شود. پیش ولیو n 5 بود. حالی که در 1 اضافه شود 6 میشه. یعنی که all last index ما تا 6 است تا 5 نیست. This is how we insert an element in a linear array in the middle or in the beginning. در شروع یا داخل ما این کار کردم. داخل می صدق میکنم. just fine. بخاطر که داخل که ما این کندیشن می بینیم از اول فالس میشه. فالس که میشه دایرکتلی ما دو لوکیشنی ولیو انسرت میکنیم and that will work. درست است. به این ترتیب ما با استفاده از این الگوریتم میتونیم که در یک لینیر اره یک آیتم انسرت کنیم.
اگر کس کنفیوز باشه ویدیو 2 یا 3 بار ببینه انشالله کنفیوژنش کلیر میشه. فقط این ولیو ترک کنین که من چطور این ولیو ها را از یک به دیگه جای سواب میکنم تا که جای مطلوب خود خالی کنم. بعدا این استیتمنت رن میشه که در مو جای مطلوب ولیو انسرت میکنیم و چی ما که است ارائه ما اندکس آخری یا این ولیوش از یک اضافه میشه به خاطر که یک ولیو ما اضافه کردیم. با همین ترتیب وقتی که میخواهیم که در یک لینیر اره آپریشن دیلیشن انجام بدیم هم با همین سادگی کردن میتونیم. یعنی چی؟ یعنی در آپریشن دیلیشن ما میتونیم بگیم که فرضاً اگر ما یک اره را داشته باشم با نام A و این اره ما فرضاً 5 لوکیشن داشته باشه، به این شکل که ما بگویم که A یک اره است و 5 لوکیشن داره که 1 2 3 4 5 میشه 0 1 2 3 4 توتال 5 لوکیشن شد و در این فرضاً ولیو ها باشن. فرضاً اینجا من نوشته میکنم که 10 12 13 20 و یم سی. درست است؟ این نیزی مطلب که لاست اندکسی که داره حال چند است؟ در این حالت 4 است. درست است؟ حالا اگر ما بخوایم که از آخر ایره ما یک آیتم دیلیت کنم، ما چطور کرده میتونم؟ فرضاً اگر ما بخوایم که این ولیو سی را ما دیلیت کنم که در اندکس آخریش است، این کار که ما میکنم ما میتونم بگویم که فرضاً ولیو n مساوی میشه با n مایونس 1. یعنی ولیو n که پیش 4 بود اینجا اگر ما بگویم با شکل ولیو n 4 بود یکی که ازش کم شوه 3 میشه. یعنی آل اره ما تا لوکیشن 3 قابل اعتبار است، لوکیشن 4 ما ازش کشیدم ولی هر اپریشنی که من انجام میتونم تا ولیو n میشه، مطلب تا لوکیشن 3. لوکیشن 4 ما هیچ نمیبینیم، ما که نمیبینیم و خود به خود دیلیت شد. درسته؟ فرضاً اگر ما ترایورسینگ انجام میتونم تا لوکیشن n، اگر ما یک پروسس انجام میتونم تا لوکیشن n، هر کاری که ما انجام میتونم تا لوکیشن n. ما که اندکس پیش میارم آخری اندکس خود به خود از اره میبرای، مطلب ما او هیچ اکسس نمیکنیم، اکسس که نمیکنیم مطلب که او دیلیت شده است. درست است؟ خب اگر فرضاً این داخل بود که با می سادگی میشه که ما فقط n is equal to n minus 1 میکنیم و ایتم دیلیت میشه. اگر فرضاً ما بخوایم که در مابین ده یک جایی کار بکنیم خود را ما پس ست میکنم که لاست اندکس از این 4 است. اگر بخوایم که چیزی که در اندکس 2 است ای را دیلیت کنم ای را چطور کرده میتونم؟ از این اندکس 2 فرضاً ما میخوایم که این 13 را دیلیت کنم، باز من نمیتونم که n مساوی n مایونس 1 کنم به خاطر که وی لوکیشن را دیلیت میکنه و ما میخوایم که اینی لوکیشن خود را دیلیت کنم. به خاطر از این چی کاری کرده میتونم؟ Exactly, you have guessed it. قسمی که ما پیشتر سوایپینگ کردیم ما ایجم سوایپینگ کرده میتونیم. پیشتر ما این طرف سوایپینگ میکردیم. درست است؟ آلی وقتی که دیلیشن میکنیم ما این طرف سوایپینگ میکنیم. That's it. دیگه هیچ کدام گپی نداره. یعنی ما سوایپینگ شروع میکنیم از این لوکیشنی که میخوایم دیلیت کنیم. قسمی گفتم که ما لوکیشنی که میخوایم دیلیت کنیم و 2 است. ما چی باید کنم؟ ولیوی که در لوکیشن 3 است او را در لوکیشن 2 بیارم. یعنی که اینجا چند میشه؟ اینجا از با جای 13 میایه 20. ولیوی که در لوکیشن 4 است او را در لوکیشن 3 میارم. اینجا از با جای 20 میشه 30. و لوکیشن اخیر که است او را زیر میکشم، یعنی n مساوی n مایونس 1. حالا لاست اندکس ما میگم که 3 است، این را ما هیچ حساب نمیکنم، خود به خود یک اندکس ازش کم شد و اگر ببینیم همون ولیو 13 که میخواستیم دیلیت کردیم. 20 که اینجا بوده محفوظ است، 30 که اینجا بوده محفوظ است، 13 دیلیت شد. در دیلیشن باز ما این کار انجام میدیم. چی میکنیم؟ سواپینگ میکنیم. خب ما این را پس میکنم. به این ترتیب اینجا ما 20 داشتیم و این 4 است. خب امی کاری که من براتون اینجا ویژوالی نشان دادم چطور میتونیم توسط یک الگوریتم و توسط یک پروگرام انجام بدیم. exactly same از قسمی که ما پیش گفتیم، فقط یک لوپ ما سرچپه میشه و یک استیتمنتی که ما سواپینگ میکردیم پیش اگر فکرتان بود
این استیتمنت سوایپینگ این طرف بود، حالی این طرف از سرچپه شده است. پیش ما a of j را پلس 1 مساوی of j میکنیم، حالی a of j را مساوی a of j پلس 1 میکنیم، مطلب سرچپه میشه. به خاطر از اینکه پیش ما این طرف اره میرفتیم به خاطر سوایپینگ، حالی این طرف اره میریم. that's it. و اوجا داخل ما n پلس پلس میکردیم، اینجا داخل ما n ماینس ماینس میکردیم، به خاطر که او وقت یک الیمنت اضافه میشد، این وقت یک الیمنت از اره کم میشه. دیگه هیچ کدام فرقی با او الگوریتمی نداره. یعنی ببینین در استپ اول چی کردیم؟ در استپ اول آیتمی که میخوایم دیلیت کنیم، مطلب یک پوزیشنی که میخوایم دیلیت کنیم، فرضاً میگفتم از اینجا میخواستم که 13 را دیلیت کنم، اینجا 13 وجود داشت، این را در یک وریبل با نام آیتم میمانم تا که بفهمم داخل که ما چی را دیلیت کرده بودم، مطلب محفوظ میکنم. ضرور نیست که کار ما انجام بدیم، مگر بازم در پروگرامینگ ما از پریکاشن کار میکنیم که ولیوی که دیلیت میشه او را نگاه میداریم تا که اندو کنیم یا کار کنیم. خب او پوزیشنی که میخوایم دیلیت کنیم او را یک وریبل میندازیم، بعدن یک لوپ شروع میکنیم که این دفعه لوپ فار گرفتیم از پوزیشنی که میخوایم دیلیت شود تا n ماینس 1، مطلب تا آخری پوزیشن. از پوزیشنی که میخوایم دیلیت شود تا آخری پوزیشن میریم، درست است. و چی کار میکنیم؟ این آیتم ها را یک با یک این طرف سواب میکنیم. سواب که شد داخل این یک کم حساب میکنیم و آیتم ما دیلیت میشه. یعنی در همین 3 استپ میتونیم این کار انجام بدیم. فرضاً اگر می الگوریتم ما براتون ایمپلمنت کنم تا شما اینجا ببینید چطور میتونیم این کارو کنیم. اولا استپ اول یک وریبل آیتم میگیریم، اینجا یک وریبل به نام آیتم میگیریم و دایی ولیوی که میخوایم دیلیت کنیم او را میندازیم. قسمی که ما میفهمیم ولیو از پوزیشن 2 میخوایم دیلیت کنیم از اره A. باز ما گفتم میتونم که A of 2 باید اینجا بیاید، یعنی که یک آیتم وریبل است که در اوجا ما چی را انداختم، چیزی که در A of 2 است. در A of 2 ما 13 وجود داره اینجا انداختم. بعدن یک فار لوپ گرفتیم، یعنی که یک لوپ فار باید باشه که در اوجا یک کانتر وریبل j وجود داره. از کجا شروع شود؟ از خود لوکیشنی که میخوایم دیلیت کنیم، مطلب که یعنی که لوکیشنی که دیلیت شدنی است. از اینجا میخوایم میره اینیشالایز کنیم، مساوی به 2 میشه تا کجا بره؟ تا که ولیوی جی ما همه پاک نوشته میکنم، تا که ولیوی جی ما خورد و یا مساوی از n ماینس 1 بود. n ما چند است؟ 4 است. n ماینس 1 یعنی که 3 تا پوزیشن 3 میریم، درست است. و بعدا در بادی لوپ چی کار میکنم؟ و یک یک اضافه میشه j پلس پلس به این ترتیب. حالا در بادی لوپ ما چی کار انجام میدیم؟ این را اگر من کمی صفا نوشته کنم تا 3 و بعدن سیمیکالن بعدن j پلس پلس و یم بادی لوپ. که بادی لوپ ما به شکل میگیریم. در بادی لوپ ما یک استیتمنت داریم that is set j a of j مساوی میکنیم به a of j جمع 1. that's it. وقتی که کل کارا شدن داخل از لوپ که برآمدیم اینا مساوی میکنیم با n ماینس 1 قسمی که ما پیش دیدیم با این ترتیب. و فرضاً اگه این پروگرام براتون رن کنم میبینیم که ولیو 2 واقعا دیلیت میشه نمیشه، در پروگرام ما اینجا کدام تغییر میاد. خب قسمی که میبینیم اولا چی کار میکنیم؟ استیتمنت که رن میکنیم آیتم د آیتم وریبل ولیو a of 2 a of 2 مطلب این آیتمی که دیلیت میشه اینجا ما آوردیم سیو کردیم it is fine. باز چی میشه؟ یک فور لوپ شروع میشه که اینجا ما یک کانتر وریبل گرفتیم با نام j که ولیوش چند از چند شروع میشه؟ از 2. ولی ولیو از این که از 2 شروع میشه ما میبینیم که اینجا 2 خورد و یا مساوی با چند است؟ با 3 است. مطلب ولیو 2 خورد از 3 است. یس خورد از 3 که بود میایم داخل لوپ.
در داخل لوپ ما چی کار انجام میتیم؟ در a of j یعنی که باز با j a اگر ما دو را بانم در a of 2 ما چی را مساوی میکنیم؟ a of j جمع 1 j جمع 1 یعنی که 3 یعنی چی؟ a of 3 چیزی که در a of 3 وجود داره او باید بیاید در a of 2 در a of 3 چی وجود داره؟ 20 باید بیاید در a of 2 یعنی ایج از با جای 13 باید 20 بیاید. باز میایم از در j یک اضافه میشه j چند میشه؟ j ما از با جای 2 3 میشه. درست است؟ باز میبینیم اینجا که چیزی که در j که است آیا کلان از 3 است؟ نه کلان از 3 نیست. کلان از 3 که نیست آیا مساوی به 3 است؟ یس کندیشن ترو است. میایم داخل لوپ که آمدیم اینجا ما میبینیم که باز استیتمنت رن میشه a of j مطلب که a of 3 باید مساوی شود به a of j جمع 1 j جمع 1 یعنی که 3 جمع 1 یعنی a of 4 یعنی باز اینجا ما گفته میتونیم که در a of 3 باید a of 4 بیاید. a of 4 ما این پوزیشن است که چند داره؟ c باید بیاید در a of 3 که c را ما اینجا استور میکنیم. درست است؟ بعدن چی میشه؟ باز میایم در j یک اضافه میشه j ما چند میشه؟ 4 باز میایم در کندیشن لوپ اینجا میبینیم ولیو j 4 است 4 کالا خورد از 3 است؟ نیست. 4 مساوی به 3 است؟ نیست. ای که کندیشن فال شد از لوپ بیرون میبرایم. بیرون از لوپ ما یک استیتمنت داریم که n مساوی n ماینس 1 میکنیم یعنی که ولیو n 3 میشه. and that's it. اگر ببینیم چیزی که در پوزیشن 2 بود 13 او دیلیت شده و چیزهایی که بعد از پوزیشن 2 بودن 23 و محفوظ شده و اره ما آله تا پوزیشن n یعنی تا پوزیشن 3 حساب میشه. گرچه پوزیشن وجود داره و ولیو هم وجود داره مگر وقتی که ما ترایورس میکنیم هم تا اینجا میکنیم تا پوزیشن 3 وقتی که باز انسرت ما میکنیم بعد از پوزیشن 3 انسرت میکنیم یا قسمی که ما پیش دیدیم بعد از پوزیشن 3 4 است باز در اینجا ما انسرت میکنیم باز این اضافه میشه باز اره ما تا اینجا حساب میشه مگر تالی اره ما تا پوزیشن 3 است. This is how we perform deletion in a linear array. خب شما این اردو پروگرام ها را در C++ یا در جاوا ایمپلمنت کنین انشالله من قسم ریزل براتان میته و اینجا ما یک کمی فکس میگیرم این ایندکس ها را تا که شما را فهمانده بتانم. اگر اینجا باید که باشه به این ترتیب مطلب n-1 باید باشه و ای باید که باشه از این خاطر ما این فکس میگیرم. مطلب اگر شما فکس هم رن میکنین it will work but مگم شما کوشش کنین که دینامیک پروگرام ها رو وقتی پرکتیس میکنین نوشته کنین تا که برای هر سایز اره کار کنه برای هر ایندکس کار کنه. یک بار شما از ایندکس 3 دیلیت میکنین باز از ایندکس 1 دیلیت میکنین از شما بخواه که فرضاً یک اره را انسرت کنین بعدن از شما بخواه ولیو را انسرت کنین بعدن بگوید که اگر فرضاً ولیوی که میخوای دیلیت کنی یا پوزیشنی که میخوای دیلیت کنی او را بریم بگو بعدن که بعد از دیلیشن اره را براتان بگوید که آل اره تان به این شکل است. با این شکل اگر شما پرکتیس کنین هم پروگرامینگ تان کمی میشه هم الگوریتم را به شکل خوب ایمپلمنت کرده میتونین. بعد از این بعضی از اپریشن های دیگه هستند که برای لینیر اره ما انجام داده میتونیم such as searching such as sorting مگم او اپریشن ها یک کمی کامپلیکیتد هستند او را ماندیم به درس های پسندتر یک کمی که با این الگوریتم ها و با این دیتا استراکچر آشنا شدیم بعدا ما سرچینگ و سورتینگ هم انجام میدیم بالای این دیتا استراکچر. برای حال همین سی پروسس اپریشنی برای اره که خواندین دلیشن انسرشن اند ترایورسینگ این را پرکتیس کنین. یک فرم دیگه اره که به نام 2 dimensional اره یاد میشه ایرم شما در پروگرامینگ شاید پرکتیس کرده باشین. اینجا شما ببینین یک شکل دیگه اره که در شکل رو ان کالم میآید یک شکلی که در اوجا ما میتونیم با 2 ایندکس یک اره را کنترل کنیم او را 2 dimensional اره میگیم که 2 dimensional اره را ما معمولا فرضاً به چه شکل میگیریم وقتی که اول ما ریپرزنت میگیریم ما تالی که فرضاً اره را میگفتیم که یک اره باشه اره A و دا لوکیشن داشته باشه این در یک دایمنشن فرضاً یا به شکل هوریزونتال یا یک قسم به شکل ورتیکال برای ما دا لوکیشن جور میکرد. این مطلب ریپرزنتیشن است لاجیکلی که ما میبینیم این که در میموری یک قسم ریپرزنتیشن نیست و دیگه گپ است. خب حالا میگم که 2 dimensional اره اگه باشه اگر فرضاً ما بخوایم که در رو این کالم
دیتا خود ارنج کنم و ذخیره کنم، یا اگر بگیم که سب اره گرفته بتانیم، باز ما میتونیم که همین لینر اره را تکرار کنیم و در فرمت I and J یک اره را دکلیر کنیم. معمولا لینر اره ای جنرال فارم داره I and J که در اینجا این ولیو اول رو را رپرزنت میکنه و ولیو دوم ولیو J که اسو چی را رپرزنت میکنه او کالم را رپرزنت میکنه. یعنی اگر ما بخوایم یک فرمت به این شکل داشته باشم، دیتا را به این شکل رو این کالم رپرزنت کنم که فرضاً بگویم که دو رو باید داشته باشه و 1 2 3 4 5 کالم داشته باشه، باز این قسم رپرزنتیشن ما ایشون رو گرفته میتونم. ما یک اره را دکلیر کرده میتونم که بگویم اره A باشه که 2 رو و 5 کالم داشته باشه. This is what it means. یعنی که یک اره A 2 رو و 5 کالم داره. ولی این ورتیکال یک لینر اره است و هوریزونتال یک لینر است. اگر شما بگیرین و فکر کنین، اگر ورتیکال هوریزونتال میبینین دو اره متفاوت هستند، یک لینر اره و دو لینر. اگر ورتیکال میگیرین 5 اره هستند که دو لوکیشن داره. این ما 2 دایمنشنال اره میگیم. وقتی که رپرزنت میکنیم، خب قسم گفتیم دو رو داره، این روی صفرش است، این روی یکش است و 5 کالم داره که کالم 0 1 2 3 4 همون قسم تا n ماینس 1 میره. اینجا اگر ببینین تا n ماینس 1 رو آمد، مطلب دو تا بود تا 1 آمد. و یک قسم اگر میبینین تا n ماینس 1 کالم آمد، 5 کالم گرفتیم تا 4 میره، به خاطر که 0 0 شروع میشه. ولی این اره را ما چطور اکسس میکنیم؟ به همون شکل لینر است، فقط ما باید که از بجای یک اندکس دو تا اندکس کنترل کنیم. یعنی اگر میخوایم که اینی جای ما اکسس کنم یا ولیو درش انسرت کنم، چطور کار میتونم؟ نام اره نوشته میکنیم، بعدن اندکس رویش و اندکس کالمش منشن میکنیم. that's it. یعنی اندکس رویش اگر ما بگیریم 0 باز کاما، اندکس کالمش اگر ما بگیریم 0، این مساوی میشه به فرضاً میگم که 10. یعنی در ای اره در روی 0 و در کالم 0 که دقیقاً اینجا میشه ما میخوایم 10 را ذخیره کنیم. that is how it should be done. فرضاً میگم که اینی لوکیشن اکسس کنم، باشه تو کار میتونم که در اره ای در روی 0 کالم 1 میخوایم 15 را ذخیره کنم. اینجا بیایم ای روی 0 یعنی اینجا مگم کالم 1 دقیقاً ما رو اینجا میاره، میخوایم که 15 را ذخیره کنم. با می ترتیب هر جایی که میریم، فرضاً میخوایم در اینجا یک دیتا را ذخیره کنیم، چطور کار میتونم که ما میگم در اره A در روی 1 در کالم 4 میخوایم که 30 را پرتم. اینجا بیاین اره A روی 1 ای است، کالم 4ش ما میاییم مستقیما اینجا و فرضاً اینجا ما ذخیره میکنیم 30 را. به این ترتیب هر پوزیشن شما اکسس کرده میتونید. این را شما هر قدر دور و دراز میگیرین you can do it. به اصطلاح 3 رو باشه، به اصطلاح 10 کالم باشه، همه قسم تیبلر فرمت ای ادامه میده و ما توسط این دو اندکس که اولش رو و دومش کالم نشان میده ما را ترس کرده میتونیم. خب آپریشن هایی که بالای ازی انجام میتیم دقیقاً قسمی که شما بالای یک لینر را انجام داده میتونستیم. فقط اوجا ما یک به خاطر ترایورسینگ یا به خاطر ویزیت کردن یک اندکس ما از یک اندکس استفاده میکردین، یک لوپ میگرفتین، حالی دو اندکس ما استفاده میکنیم. یعنی نستد لوپ ها را باید شما بگیرین و نستد لوپ الریدی شما در پروگرامینگ خواندین، همون قسم بالای ازی شما پرکتس تان ادامه داده. That is the representation of a two-dimensional array. And this concludes our array chapter, and next class we'll proceed with the stakes chapter. خب بالای ازی شما یک کم پرکتس تان زیاد بکنین، به خاطر که array اگر داتا استراکچر است که دیگه داتا استراکچر را ایمپلمنت میکنه. یعنی بعد از دیگه داتا استراکچر را که ما میخوانیم فرضاً استیک باشه، کیو باشه، لینک لیست باشه یا اکثر دیگه سورتینگ و سرچینگ که میکنیم بالای همین اریز انجام میدیم. شما پرکتس تان بالای ازی قوی کنین، خاصتا one dimensional array، linear array. Yes, that's it for today.